خب پسر تو شروع کن. سعید هستم، یک معتاد، 6 ماه پاکم. مصرفت چی بوده؟ شیشه. شما؟ مرتضی هستم، یک معتاد، 3 ماهی که پاکم. مصرفت چی بوده؟ هروئین. شما؟ من بله خودت. ایمان هستم، یک معتاد، 2 ساله که پاکم. مصرفت چی بوده؟ عشق. 2 ساله که ترکش کردم. ایمانم یک معتاد که پاکم 2 ساله، همه چی بهت میگم اگه بغضم نزاره. مصرفم نه تریاکه نه شیشه‌ست نه الکله، فقط هیچ وقت نمیذاشتم ابروهاشو خم کنه. اگه اینجام و منم بستریم بین اینا، موقع انتخابم چون نداشتم چشم بینا. اومدم اینجا واسه یه سر عقل اومدنه که وقتی بسترم زد خطم بزن رو بدنه. معتاد چشاش بودم، معتاد دلم خنداش، هر مدارایی بگی عاشقونه کردم با. معتاد شبایی که منو میخوابونده، معتاد لب صدای لطیف و آرومه. احتیاج داشتم به اسمسایی که میدم، مانوع نوشتنش بهم میفهمون چی میخوام. معتاد موهاش بودم که میکردم بازی با. بیرفا هسته یه نارامش خاصی داشت، لعنتی با رفتنش اینطور منو دودی کرد. کاشت نفر تصمیم ما بودش رو رو میکرد. مردونه بخوری که بهش دادم داکش بودم، خودش میدونست اینو که کشته مردش بودم. نگران این بودم همش یه وقت دره بازم، عاشق کسی بودم که خوردکت دره بازم. با ندونم کاریام تلف شدم بیهوده. خلاصه همون من سرنوشتم این بوده. توی حوض شدیم، من اسیر ناز نگاه، ببخش که گریه میکنم، آخه دلم تنگه برات. از غم تو پیش خدا گلایه میکنه دلم، تنها نذاره ای بی وفا، بیچاره میمیره دلم. گفته بودم دوست دارم کل شقم، هزار شقم کنی به فکرت هر یه شقم. گفته بودم بری سر به هوا میشم، احتمالش زیاده که بعد تو روانیشم. خودت دیدی با همه به خاطرت بیجنگم، چرا عاشقم کردی میدونستی بیجنبم. یه سال کوچه گیرم به این اتاق چسبیدم. تو این مدت دیگه نبودم، اسمم که یادت نرفته. ایمانتم. تنظیم شهرام GH تیک رکورد.